تا اینجای کار با سینتکس های ابتدایی ساس آشنا شدید. الان شما میتونید یک پروژه رو ایجاد کنید و با سینتکس هایی که یاد گرفتید کد خودتون رو کامل کنید. منتها یه مشکلی که خیلی زود به اون برمیخورید اینه که وقتی تعداد خطوط کد شما زیاد شد، مدیریت و تغییر اون خیلی سخت میشه. توی این شرایط باید کدای خودمون رو ماژول ماژول کنیم، یعنی با توجه به موضوعی که داره، ریست CSS یا کدهای باتن ها، فرم ها، مسیج ها، نوتیفیکیشن ها، اینها رو جدا کنیم و توی فایل های مختلف از اونها استفاده کنیم و ذخیره کنیم. همونطور که در بخش های ابتدایی گفتیم، فایل های پارشیال ما داخل پوشه پارشیالز قرار میگیره. الان به این کد من توجه کنید، اکثر اون مربوط به ریست CSS هست. برای اینکه من این رو یک ماژول کنم و توی فایل دیگه ذخیره کنم، داخل پارشیالز یه دونه فایل ایجاد میکنم به نام underline-reset.css. توجه کنید که این underline که من اینجا گذاشتم، کامپایلر ساس میگه که من یک فایل پارشیال هستم و نیاز نیست من رو به یه فایل CSS کامپایل کنی. قراره این رو داخل فایل main CSS فراخونیش کنی. خب من کدهای reset CSS هم رو از اینجا برمی‌دارم و داخل فایل underline-reset.scss ذخیره می‌کنم و داخل فایل اصلی برای فراخونی و استفاده از کدهایی که داخل reset ذخیره کردیم از دستور import استفاده می‌کنم و مسیر اون رو بهش میدم، partials. اسم فایل رو اینجا شما بدون underline و بدون پسوند میتونید بزنید، reset و در نهایت سمیکالن. شما میتونید اینجا underline رو قرار بدید یا نه، یا میتونید در آخرش پسوند فایل رو بذارید یا نه، اختیار با شماست. اما پیشنهاد میکنم که اسم فایل رو به این شکل قرار بدید، بقیه رو به کامپایلر ساس بسپارید. من اگه این رو ذخیره کنم، کامپایلر ساس وقتی که به خط یک میرسه، محتوای reset.scss رو عیناً داخل فایل من کپی میکنه و بعد از اون در آخر کار سلکتور بادی که داخل فایل main.scss نوشتیم رو برای ما اینجا قرار میده. به این روش شما میتونید فایل‌های مختلفی رو ایجاد کنید برای موضوعات مختلف و کدهاتون رو دسته‌بندی کنید. تا اینجا تونستیم فایل‌های پارشیال رو با استفاده از دستور ایمپورت به برنامه‌مون اضافه کنیم. شما میتونید از دستور ایمپورت چندین بار استفاده کنید و فایل‌های مختلفی رو به برنامه‌تون اضافه کنید. مثلا من یک فایل دیگه به نام مسیج رو اضافه می‌کنم و می‌بینم که داخل خروجی من آورده شده. اگر تعداد فایل‌های شما زیاد باشه، میتونید چند پارامتر به دستور ایمپورت پاس بدید با استفاده از کاما و به این شکل که داخل خط 1 می‌بینید. یعنی چندین فایل رو با یک بار نوشتن دستور ایمپورت به برنامه خودتون اضافه کنید. نکته بعدی که وجود داره اینه که دستور ایمپورت یک دستور استاندارد داخل CSS هم هست که شما میتونید فایل‌های مختلفی رو لود کنید داخل صفحتون و از اونها استفاده کنید. داخل ساس هم میتونید به همون شکل قبلی از این دستور استفاده کنید. من میگم ایمپورت مثلا message.css. نکته‌ای که وجود داره اینه که ساس این دستور رو در بالای فایل CSS کامپایل میکنه و چیزی که واسش مهمه اینه که در پایان پسوند فایل .css باشه. همچنین شما میتونید از یه آدرس اینترنتی، از یه URLی فایل لود کنید، مثلا http://site.com/style.css. این سه حالتی هست که شما میتونید از دستور ایمپورت داخل ساس استفاده کنید. اما در بخش پایانی کدنویسی ماژولار ساس این نکته رو بگم که داخل CSS دستور ایمپورت یک HTTP ریکوست جدید ایجاد میکنه و فایل message.css رو لود میکنه. اما دستور ایمپورت داخل ساس یک تفاوت داره و اون اونیه که به جای ایجاد یک HTTP ریکوست دیگه، محتوای فایل رو به برنامه اصلی من اضافه میکنه. پس سرعت سایت بیشتر میشه، تعداد درخواست ها کمتر میشه و فشار به سرور هم کمتر میشه. پیشنهاد میکنم که توی پروژهاتون از دستور ایمپورت ساس استفاده کنید و فایل خروجیتون یک فایل جامع باشه.